نکته‌ای که میخوام اینجا راجبش صحبت کنم و نکته مهمیه در رابطه با روی فرکتال. حالا من البته یه فایل دیگه هم هست که اجازه بدین من این رو الان ببندم و یه فایل دیگه هم اینجا داریم. اینجا اگه من الان این اجزا رو خاموش کنم و در واقع شما فقط این نقاط رو ببینید و مثلث بندی که انجام شده و خطوط تراز توپوگرافی که ترسیم شده، در واقع یعنی این حالت رویه مدل زمین استانداردیه که تقریبا تو اکثر پروژه ها کاربرا با این نوع رویه کار میکنن. رویه‌ای که از نقاط تین به صورت مثلث بندی در میاد، یعنی با مثلث بندی در میاد و بعد من مثلث رو روشن کنم. این یه نقشه برداری منطقه شده، یه مثلث بندی شده و روی تین درست شده و حالا اینم خط تراز توپوگرافیش بوده. یه دیستنس اینجا من فقط در بین یه مثلث حالا همینجوری میگیرم. این حدود 32 متره. حالا من یه دیستنس دیگه اینجا میگیرم، این هم حدود 31 متره و حالا سعی میکنم یه جای ریزی رو فرض کنید اینجا رو دیستنس بگیریم. این حدود 9 متره حالا یا 10 متر. این دیستنس هایی که الان اینجا گرفتم در نظر داشته باشید. حالا من برمیگردم و اون فایل فرکتال 02 رو باز میکنم و این روی فرکتالمون بود. میام تو این قسمت، اینم اجازه بدید من یان این رو هم خاموش کنم که ما اینو نمیخوایم. همونطور که گفتم مسیر شماره 3، یعنی روتایی شماره 3، 2 و 1 تمام اینا همون مسیره، فقط پارامترهای برداشت متفاوت بوده. مسیر شماره 3 10 متر 10 متر برداشت شده و در عرضم 5 متر 5 متر. حالا من میام اینجا و مسیر شماره 2 رم تو این قسمت اولا رنگش رو برای مثال حالا صورتی میذارم و ویزیبلش میکنم. الان همونطور که دقت میکنید این پروفیل طولی صورتی رنگ مربوط به برداشت های 2 متر 2 متره و پروفیل طولی سبز مربوط به برداشت های 10 متر 10 متر. تفاوت ها کاملا مشخصه، به خصوص مثلا توی همچین قسمتی شما کاملا میتونید ببینید که پروفیل طولی 2 متر 2 متر ظرافت بیشتری رو توی پروفیل نشون داده و حتی تو عرض هم همینطور. یعنی شما الان این مقطع رو اگه مقایسه کنید، این شکل ارضیه که شما توی 5 متر 5 متر داشتین و این شکل ارضیه که وقتی که فواصل برداشت رو 1 متر 1 متر کردین در عرض ایجاد شده. توی تمام پروفیل از ابتدا تا انتها شما این تغییرات رو میتونید ببینید. مثلا حتی توی این قسمت ها تمام این پروفیل، حالا توی قسمت ها که حالا حالت به دشت رسیده ولی توی قسمت هایی که تپه ماهور و کوهستانی بوده شما این تفاوت ها رو میتونید ببینید. در واقع یعنی مطلبی که توی روی فرکتال وجود داره اینه که شما توی روی فرکتال و کار با روی فرکتال در حالتی که اینتروالتون رو مقادیر در واقع پایین تری بگیرین، مقادیر کمتری بگیرین، حالا چه در طول و چه در عرض، مثلا مثل این حالت، شما تفاوت این برداشت پروفیل ها رو میبینید. حالا بیاییم ما یک بارم یه نمونه از همون فایلی رو که خدمتتون باز کردم الان، یه روی مثلث بندی. تو این فایلم در طول این مسیر، حالا اینجا یه مسیری بوده، همین مسیری که الان دارم نشون میدم، من 2 بار برداشت کردم. این 2 بار برداشت یک بار با اینتروال 10 و 5 بوده، درست مثل همون روی فرکتال، و یه بار 2 و 1.
و از روی این مثلث بندی و روی تین با توجه به حالا بگید خطای طراز توپوگرافی، ولی به هر حال همیشه بر مبنای مثلث هاست و این نتیجه اینم اجازه بدیم من الان کوچیکش کنم. پس ما اینجا یه مسیر یک داریم که مسیر یک ما الان اگه اینجا رو بزرگ کنیم زوم کنیم اون بالا میبینیم که 10 متره و حالا مسیر 4 رو من اینجا هم رنگش رو صورتی میکنم و همین که ویزیبلش میکنم. کاملا مشخصه که تقریبا شما هیچ تفاوت خاص و شاخصی رو حس نمی کنید و نمی بینید. علتش هم واضحه. اون دیستنس هایی که من توی قسمت مثلث ها خدمتتون صحبت می کردم، ببینید به طور کلی شما وقتی یک مثلثی رو دارید که این سه نقطه مبنای اون صفحه‌ایه که در واقع این تیکه از منطقه شما مدل شده، تمام ارتفاعاتی که شما تو این قسمت دارین بر مبنای این سه نقطه است. یعنی همین سه نقطه که حالا اینجا توی این مثلث برای مثال اگه من دیستنس بگیرم، حالا مثلا از این نقطه تا این نقطه، شما میبینید که حدود 40 متر دیستنس دارید این پایین. این یعنی که اگه برای مثال شما یه قطعه از مسیرتون، فرض کنید این خطی که الان دارم میکشم یه قطعه از مسیره، از این نقطه تا این نقطه، در فرض کنید این در طول مسیره و حالا در ارزیات تو این قسمت ها شما چه 2 متر 2 متر حرکت کنید، چه 10 متر 10 متر حرکت کنید و چه اصلا بگید این نقطه و این نقطه که محل قطع با این مثلث هاست، ما فقط همین دوتا مقطع رو در نظر بگیریم، هیچ تفاوتی ایجاد نمیکنه در شکل پروفیلتون و تو ارزی هم همینطور. یعنی شما برای به دست آوردن نقطه ارزی، فرض کنید مقطعی تو این نقطه، مثلا من یه دایره الان اینجا بکشم، یه مقطع اینجا هست، نقطه ارزی که میخوایم به دست بیارید برای اینجا یک ارتفاع حالا تو محور به دست میارید، این نقطه و همین نقطه فرض کنید تو اینجا عمود، همین دو نقطه کافیه. حالا اگه شما 1 متر 1 متر هم حرکت بکنین هیچ تفاوتی توی شکل طولی یا ارزیتون نمیبینید، در حالی که تو روی فرکتال اینطوری نیست. علتش اینه که تو روی فرکتال تعداد نقاط خیلی زیاده. لیزر اسکن که روی فرکتال بر مبناش درست میشه، همونطوری گفتم تو اون مثالی که الان باز کرده بودیم تقریبا هولوش 70 سانت به 70 سانت نقطه است و معنیش اینه که شما هر چقدر اینتروالتون رو توی برداشت طولی و عرضی ریزتر بگیرین، پروفیل طولی دقیقتری به دست میارین که حتی تو بعضی پروژه ها، حالا در صورتی که نیاز نباشه، میتونه حتی جایگزین میخکوبی بشه. اما تو مدل های مثلث بندی و مدل های نقشه برداری عادی که فواصل برداشت در اون حد و اندازه نیست و حالت کار معمولی که انجام میشه، شما فرقی نمیکنه که حالا چند متر برداشت کنید. این مطلب یکی از ویژگی‌های خاص روی فرکتاله که حالا تو قسمت‌های بعدی مثالای بیشتری از این بابت میزنیم.